سلام، این یه ویدیو یوتیوب نیست، یه تجربه شخصی و واقعی. من مهرادم، خیلی خوش اومدید به کانال مهرادیان. Working on a weekend like usual. Way off in the deep end like usual. Niggas swear they passed us, they doing too much. Haven't done my taxes, I'm too turned up. Virgil got a paddock on my wrist going nuts. Niggas caught me slipping once, okay, so what? Someone hit the block up, I tell you if it was us. Man, a house in Rosewood, this shit too plush. خیلی خوش اومدید. این کانال قصد داره از طریق تجربیات شخصی خودم اطلاعاتی رو به شما بده و این زمان ارزشمند شما رو تلف نکنه. یعنی خودم استفاده کردم، نتیجهش رو دیدم، الان دارم به شما میگم. توی این کانال از این ویدیوها من زیاد آپلود کردم تجربیات شخصی خودم و اگر این ویدیو رو دوست داشتید بقیه ویدیوهام حتما برید ببینید. خب موضوع امروز چیه؟ چجوری بتونیم ببخشیم؟ موضوع بسیار ساده ایه ولی عمیقه، چون بخشیدن معمولا کار سختیه که اومدن براش ضرب المثلی هم حتی درست کردن که انتقام یا بخشش. ما میخوایم ببینیم اولا نسبت به شرایطی که داشتیم، اتفاقاتی که افتاده، من میتونم ببخشم؟ اصلا لازمه این بخشیدن چیه؟ مسلما یه مهارتیه بخشیدن. اما ما بخشیدن که یک طرف دیگه ای هم دخالت داره ما برای اون شخص نمی کنیم. ما همونجوری که توی همه ویدیوها گفتم ما میخوایم یک قدم به دوست داشتن خودمون نزدیک بشیم. خب این بخشیدن دیگران چجوری میتونه به آرامش و زندگی آروم خودمون منجر بشه؟ پس اول باید من یه مقدمه‌ای بگم که اولا بخشیدن چه تأثیری توی زندگی خودمون داره و اینکه در نهایت بتونیم خودمون رو نجات بدیم. خب الان میاد میگید که مهراد تو نمیدونی اون افراد چه کارهایی برای من کردن، تو نمیدونی پدر و مادرم چه بلایی سر من آوردن، تو نمیدونی پارتنرم چه خیانتی به من کرد، تو نمیدونی دوستم چه ضربه‌ای به من زد، تو نمیدونی و درک نمی‌کنی که چه اتفاقهایی برای من افتاد. باور بکنید میدونم، چون تجربات شخصی خودم بوده. ولی ما باید اول یه سوالی رو مطرح بکنیم به خودمون. حالا اصلا من میدونم یا نمیدونم، چه فایده ای داره؟ من توی یکی از ویدیوها رنج و درد رو به یک وزنه‌های نامرئی تشبیه کردم که اگر ما تو این مسیر سخت زندگی که داریم میریم و به اندازه کافی برای خودش سخت است، آیا میخوایم اصلا این وزنه‌ها رو از خودمون جدا بکنیم تا زندگی راحت‌تری داشته باشیم، زندگی آرومتری داشته باشیم، یا نه میخوایم عصبانی باشیم، میخوایم از طریق این حس ظلمی که به ما شده میخوایم تو دنیا فریاد بزنیم صدامون به جایی نمیرسه؟ کدومو میخوایم خشم و عصبانیتی که مثل اسید رگای ما رو میسوزونه میخوایم مثل اون زندگی بکنیم، یا نه میخوایم یه زندگی آرومتری رو داشته باشیم که از طریق اون آرامش بتونیم بهتر برای خودمون زندگی بکنیم؟ یک شخصی میاد به شما یه کاری میکنه و میره، اون حسی که مثل اسید شما رو میسوزونه شما رو فقط داره اذیت میکنه. خب اینو شنیدید، بخشش بهتره فلانه. من تو همه ویدیوهام چون خودم استفاده کردم میخوام یه راه حلی هم بهتون بگم، راه حلی که به درد خودم خورد، وگرنه کلیشه‌ایش آره قشنگتر بخشش، نمیشه بخشید. خب ما باید بیایم ببینیم اولا ما موقعی که نمیبخشیم و یه اتفاق میفته چه حسی بهمون دست میده. ذهن ما که دستورالعمل بدنمون رو صادر میکنه همیشه توی حالت مراقبته. مراقبت از چی؟ اشل بزرگترش میشه اخبار، اشل کوچکترش میشه بخشش توی نمونه های کوچک زندگی خودتون. شما وقتی که یک نفر شما رو کاری میکنه که شما نمیتونید ببخشید، حس خیانت به خودتون دارید. یعنی خیانت شده به من، ظلم شده به من قربانیم. حالا اخباری که گفتم اشل بزرگترشه که الا ماشاءالله زیاده. این یه کاری کرده، اون نبخشیده، جواب پس داده، زده، این دوباره زده، این دوباره زده. چی برای ما اتفاق میفته وقتی که این اخبار رو میبینیم؟
بدنمون میره تو حالت مراقبت. بدنمون میگه ببین داریم کجا زندگی میکنیم، یه مشت وحشی دور بر هم افتادن، من باید از خودم مراقبت بکنم. مراقبت چه ضرری واسه زندگی ما داره؟ ذهنمون منقبض میشه. ذهنمون منقبض بشه، بدنمون منقبض میشه، شونه هامون منقبضه، جمعیم، فکمون سفته، صحبت کردنمون سخته، به خاطر اینکه تو حالت تدافعی هستیم. از اون ور خودمون نبخشیدیم و دردشو مستقیم چشیدیم، از اون ورم که اخبار رو اینجوری میبینیم که نه، دنیا داره یه جوری اصلا دیوانه‌وار میره و ما باید از خودمون مراقبت بکنیم. یه داستانی رو میخوام بهتون بگم، تجربه شخصی خودم نیست ولی نزدیک هست به تجربه شخصی خودم. یه فیلمی من میدیدم، یک جوونی 40 خورده ساله پدرش رو توی 12 سالگی به خاطر مصرف الکل از دست میده. کبدش نارسانا میشه، اذیت میشه و فوت میکنه. خب این بچه متحمل درد و رنج زیاد، چون بچه که متوجه نمیشه، 12 سالش تازه اومده تو این دنیا، یه اتفاق اینجوری میفته و همراه با این تروما سالها زندگی میکنه و پدرش رو نمیبخشه و زندگی حالت بقا رو تجربه میکنه. یعنی اینکه میگه پدرم که نزدیکترین شخص من بود این بلا رو سر من آورد، نبخشیدن من باعث میشه که تو این حالت بقا باشم و زندگیم سخت بشه. راه حل رو تو این ویدیو استثناً من لالوهای ویدیو میگم بهتون، نمیذارم آخر چون بحث مهمیه، باید سریعتر به اون بگم. این شخص بچگیای پدر مادرش رو دیده؟ نه. توی یه ویدیوی دیگه در رابطه با حس قربانی شدن من مثالش رو اونجا زدم که شما تربیت پدر مادرتون رو ندیدید، پس اگر میبینید دارن کاری میکنن باور کنید صدشون رو دارن میذارن، صدی که بلدن، خوب و بدش رو نمیگم، صدی که بلدن دیگه، همینه، چون خودشون یه زندگی داشتن که شما اون زندگی رو ندیدید. این پسر به طوری حالا فلش بک میزنه، داستان میره جلو. دقیقاً 12 سالگی اون بچه هم موقعی که میره تو اتاق پدر مادرش میبینه پدرش یه تفنگی رو گذاشته و شلیک کرده تو مغزش، ساچمه زده و کلن کلش. پدری که همچین ترومایی رو متحمل میشه، به نظر شما الکل واسهش چیز کمیه یا زیادیه که بخواد از طریق خوردن الکل و پوشوندن اون تروما، خب اون شخص هم بلد نبوده چجوری بخواد درمان کنه خودشو و لطمه زده. ما نمیخوایم بگیم کارمون خوب بوده، ما داریم یه کاری میکنیم که بتونیم یه استفاده خودمون ببریم. پس راه حل چیه؟ اتفاقی که واسه افراد توی زندگی شما میفته، یعنی اگر خیانتی میشه از پدر و مادرتون، اولا یه دفتر بیارید بنویسید من از پدر مادرم کینه دارم. سوال نذارید آیا از پدر مادرم کینه دارم، تعارف میره تو تعارف این، بنویسید من از پدر مادرم کینه دارم. این کینه ها رو بنویسید. من از پارتنرم که تو اون شرایط منو ترک کرد کینه دارم. کینه دارم. هزار تا از این کینه ها رو بنویسید. ولی نگاهی که به اون اشخاص دارید نگاه یک فرد بالغ نباشه. به عنوان یک خب ما هر کسی رو نمیتونیم بریم بپرسیم، شاید از پدر مادرمون بریم بپرسیم، حالا شاید یا جواب بدن یا ندن، شاید پارتنرمون رفته، نمیتونیم از اونا بپرسیم. اگر میتونید بپرسید که بپرسید، چه بهتر. ولی مطمئن باشید یه اتفاقی توی زندگی اونا افتاده که این رفتار رو با ما انجام دادن. من خودم یک زمانی یک کسی رو که علاقه داشتم، به خاطر شرایطی که داشتم، به خاطر آنستیبل بودن خودم و اینکه نمیتونستم پارتنر خوبی باشم، خب ترک کردم. خب این اتفاق بدی بود و اون شخص هیچ موقع متوجه نشد. الان اگر اتفاقی بیفته و بخوام تصمیمی بگیرم، دلیلشو میگم. اینکه باور میکنه یا نمیکنه برای من اهمیت نداره، ولی دلیلشو میگم. اون شخص الان نمیدونه چرا من این کارو انجام دادم و شاید از من دلگیر باشه، ولی اون زمان من نسبت به یه نیت خوب این کارو انجام دادم. اگر اون شخص منو ببخشه، حالا ما چجوری با این که نمیدونه الان اون شخص میتونه منو ببخشه؟
و ما متقابلا همین کار رو انجام بدیم. افراد رو به عنوان شخص بالغ نبینید، یعنی به عنوان یک شخص کودک ببینید که توی زندگیش نتونسته اون عواطف و محبت‌ها رو دریافت بکنه، نتونسته اون محبت‌ها رو دریافت بکنه که همون رو بیاد به شما منتقل بکنه و نهایتاً آدم ناتوانی میشه توی کنترل کردن و هندل کردن یک رابطه، هندل کردن یک خانواده. اگر پدر شما درگیر یک اعتیادی هست، باید بریم ببینیم چه زجری داره میکشه. نمیخوایم کمک کنیم، حتی ما اصلا نمیخوایم کمک کنیم. ما اولین چیز کمک کردن به خودمونه. اون اگر میخواست خودش کمک میکرد به خودش. ما چجوری میتونیم کمک کنیم به خودمون؟ با تغییر نگرش خودمون از یک فرد بالغ به یک فرد کودک و بخشیدن اون. ما همیشه افراد کودک رو بیشتر میتونیم ببخشیم. اگر کودکی اقدام به قتل میکنه و کسی رو از بین میبره، دیدید که اعدامش نمیکنن، حبس ابد بهش نمیدن، میذارنش توی پرورش این کودکان. بازپروری کودکان چیه؟ همیشه بخشیدن یک کودک آسان‌تره برای ما. خب ما میایم از این برای زندگی خودمون استفاده میکنیم، اون فرد رو میبخشیم از این طریق. خب من آدم مذهبی نیستم، آدم به شدت خدا باوریم، ولی مذهبی نیستم. ولی توی متون مذهبی زیاد به این اشاره شده که بخشیدن کار ارزشمند و سخت و بزرگیه. چه توی متون انجیل چه توی متون قرآن بخشش اومده. طرف اگر یه کاری کرده، طرف گذشته بخشیده. حالا اون اشتباه بوده که من میگم آدم مذهبی نیستم به خاطر اینکه یه سری از اشتباهات هست توی متون مذهبی، ولی باید اینم در نظر داشته باشیم اون برای چند صد سال پیش نوشته شده. دو تا اشکال داره. ما داریم الان تو این زمان مقایسه میکنیم. ما همیشه دیدمون اشتباهه، یعنی زمان دیدمون اشتباهه. من یعنی این حرفایی که دارم میزنم به این معنی نیست که مثل عیسی که اومد گفت اگر یه دونه اینور میزنی من یه دونه دیگه هم اینور بزن. نه، ما داریم میگیم این اتفاق افتاده، یعنی تا حد امکان جلوی این خیانت شدن و این اتفاقای ناگوار رو میگیریم. ولی اگر اتفاق افتاد میخوایم چجوری برخورد کنیم؟ ما داریم با اون صحبت میکنیم، در رابطه با اون داریم صحبت میکنیم. پس من اینو نمیگم که طرف بیاد یه کاری رو برای من انجام بده، یه ضرری رو به من بزنه، یه آسیبی رو به من بزنه، چون من بلدم ببخشم دیگه هر کی میاد بزنه و بره. نه، به شدت اونجا محکمم من. ولی اگر اتفاقی افتاد که دستم کاری بر نمی اومد، میتونم از این طریق این کارو بکنم. خب ما اگر ببخشیم، همیشه ما نسبت به خودمون یک منتقد، و توی ویدیوی قبل گفتم غول مرحله آخر خودمونیم. ما خودمون رو نمیبخشیم، ما باعث میشیم که پیشرفت نکنیم. خب این بخشیدن دیگران چه فایده‌ای واسه خودمون داره؟ اگر ما شخصی رو ببخشیم، چون توی دنیای عینی و واقعی این حرکت و مغز دید و پیش خودش میگه چه حرکت بزرگی زد. حالا اون دیگه دنبال دلایلش نیست که این چه جوری اینو بخشید. اون حسی رو میگیره که ما از طریق بخشش میتونیم به دست بیاریم. وقتی که ما بتونیم این حس رو تو دنیای واقعی بیاریم و یکی دیگر رو ببخشیم، میتونیم خودمونم ببخشیم. اینجا جایی میشه که ما بدنمون شل میشه. ما علاوه بر این که افرادی رو بخشیدیم و اون دیده همه وحشیان، همه خیانتکارن، همه اصلا لفظ همه اشتباهه. وقتی که ما اون کارو کردیم، علاوه بر اون که اون فیلتر منفی رو از بین بردیم، خودمونم آزاد میشیم، یعنی خودمونم رها میشیم. ما هیچ موقع نمیتونیم خودمون رو ببخشیم تا موقعی که کسی دیگر رو نبخشیدیم. معدود پیش میاد. خودم یکی از موردهای معدود بودم که اول خودم رو بخشیدم، بعد تونستم دیگران رو ببخشم. اینجوری هم پیش میاد. ولی مهم حالا ترتیب و اولویتش نیست، مهم اینه که شما با بخشیدنش میتونید این کارو بکنید. پس بخشیدن دیگران شادی و آرامش میاره تو ذهنتون. یه دونه دیگه هم حالا مثالش رو میگم تموم کنم بحثو. این داستان انجام میشه و مادری میاد اون شخص رو میبخشه. اگر اون مادر اون شخص رو نبخشه، همه این اتفاقات دوباره پیش میاد. یعنی علاوه بر این که پسرش رو از دست داده، یک پسر دیگه ای رو از دست داده، خودش هم همیشه تو این درد میمونه. راه حل بسیار خوبیه برای کوتاه مدت.
ارضا میشه آدم، ولی بلند مدت اذیت میکنه آدم. موقعی که این مادر بخشید بچه رو رفته سمتش، اون بچه درخواستی کرد که این مادر رو بغل کنه و زار زار گریه کرد و دلایلی که اصلا تکان دهنده است رو به مادر گفت که این توی بچگی چه اتفاقایی واسش افتاده، پدرش از 24 ساعت 25 ساعتش رو داشته میزدتش، مادرش خیانت کرده، طلاق گرفته، از اون ور هزار تا داستان، هزار تا ترومایی که حل نشده و در آخر منجر به این شده که این کودک، این بچه بیاد یه بچه دیگه ای رو از بین ببره. خب اونم نبخشیده خانواده‌ش رو. این بخشیدنا به هم ارتباط داره. پس ما از طریق این میتونیم زندگی رو، آرامش رو توی زندگی خودمون بیاریم. باور کنید اگر بقیه رو ببخشید، تروماهای دیگر رو شما هم نمی کنید. یعنی اگر یه شخصی که به هم خیانت کرده رو ببخشم، ترومایی که چرا اون این کارو کرده رو دیگه با خودم هم نمی کنم، چون هیچ موقع نمیتونم بفهمم و همیشه این حس توی من، حس ترومای اون تو من باقی میمونه. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو رو دیدید. تمام تلاش من اینه که نسبت به تجربیات زندگی واقعی خودم کاری کنم که خودمون رو یک قدم بیشتر از دیروز دوست داشته باشیم. اگر کسی رو میشناسید که نیاز داره که بخشش رو توی زندگیش بیشتر وارد بکنه، حتما این ویدیو رو براش بفرستید. ممنون از نگاهتون. خدا. Life is good.